کی این همه ظرفو بشوره؟ یکی نیست بگه دیگه این همه ظرف نشور، دیگه کلا ظرف نشور. از دیروز حوصله نداشتم، این همه ظرف تلمبار شد. شما بگین با 2 بچه، تازه یکی کوچولو بیاد بچسبه به پا بگه مامان ظرف نشور، بیا بریم با من بازی کنیم. تازه سرما هم خوردم. انصاف واقعا انصاف این همه ظرف من بشورم. تازه حالم هم خوب نیست. 2 بچه کوچولو، یکی رو فرستادم مهد الان، یکی هم تازه الان خوابوندم شروع کنم به کارهای خونه.